جدیدترین سری پوکو ام سری پرو اومده توی بازار. یه گوشی خوشگل با یه صفحه نمایش خیلی خوب. پوکو M7 پرو به عنوان جدیدترین سری M توی هند معرفی شده. بزن بریم ببینیم که مشخصاتش چیه و چند مرده حلاجه. سلام و درود. سلام آلفا تکیای عزیز، ارادت فراوان. خیلی دوستتون داریم. من امیرم. منم مجید. سلام بچه‌ها. اومدیم با یه معرفی گوشی جدیدی که میان رده. مشخصاتش ببین من دستم سوخت از بس داغ بود. آره سوخت پاره شد دست. پوکو M7 پرو مثل همیشه به طراحی ظاهریش که بخوایم نگاه بکنیم از شیائومی نگفتی که 2 روز پیش معرفی شده، نگفتی. بچه‌ها میدونم ما همیشه داغ میاریم. آره رونمایی شده و ببین طراحیش یه تکسچر خیلی خاص داره. اول میخوای اسمای چیزشو بخونیم؟ اسمای رنگشو ببین. نوشته لوندر فراست. یعنی چی نوشته؟ یاسی ارغوانی. اینجا نوشته چی؟ خوب بود ما نوشتیم. من نمیدونم، فکر کنم بذاره انگلیسی من داست توسی. آره در صورتی که باید خاکی باشه. اینا نوشته نگاه Olive Twilight، زیتونی کهکشانی. ایول ولی سبزه. آره نمیدونم حالا کجاش این آورده. تکسچرها یه جورایی بافت مثلا 14C داره، اما با یه قاب دوربین نوت 13 خیلی جذاب. مثل موجه، درسته؟ یه حالت موج طور داره. آره حالت این سرامیک چیزا رو دیدی که تیکه تیکه ان اونجوریه. اینا هم هست. نه اینا نیست. بافت داره یه مقدار و تا نصفه تقریبا اومده، تا نصف قاب دوربین و یه قاب دوربین مربعی حالت نوت 13 رو داریم. طراحی خیلی بریده و تیز و گوشه های گرد و تمیز. یه نکته خیلی باحال و یه چیز خیلی باحال است، من اینو آخر سر بهتون میگم، گفتم یادم نره، همین الان اینو من بذارم اینجا. من نگهش می‌دارم. دمت گرم. برو واسه مشخصات وزنش و اینا. و اولین گوشی هم هست از سری پوکو که خیلی جالبه، سری ام منظورمه، که اثر انگشتش دیگه کنارش نیست. آره روی صفحش. بله. و ما واقعاً تعمیرکار که باشید متوجه میشی واقعا مشکل داریم بعد از 2 سال، بعد از 3 سال، با ضربه، با نمیدونم یه مقدار سایدگی، با یه مقدار کثیف شدن، این فلت کامل باید عوض بشه دکمش. بله. و این به نظر من جای کار داره، ولی خب زیر صفحه نمایش اوکیه، مشکل نداره. با صفحه نمایش خیلی بهتره و اون حسگرش خیلی بهتر کار میکنه. از چیزایی که مشخصاتش که بخوام براتون بگم، یه وزن 190 گرمی داره که آی پی 64 داره کل بدنه و بدنه کامل پلاستیکه. ما توی این گوشی یه صفحه نمایش امولد 120 هرتزی 2100 نیز روشنایی داریم که HDR10 پلاس و دالبی ویژن هم ساپورت میکنه. یه جوری بخوام بگم نقطه قوت این گوشی یکی اون اسمایی که مال رنگشه خیلی جذاب و خفن بود، و 2 صفحه نمایشش. واقعا صفحه نمایش به نسبت خوبی داره، چون گوشی میان رده حساب میشه داخل شیائومی. امیر خیلی جالبه این گوشی 2 تا دوربین داره. چرا 2 تا دوربین داره؟ نمیدونم دیگه، اونو من ساختم که 2 تا دوربین داره. آره 2 تا لنز داریم که 2 تا لنزی که کار در بیار میتونیم بگیم اسمشون رو. چرا؟ چون یه مین 50 داریم و یه 2 مگاپیکسلی مکمل در کنارش داریم که سنسور عمق. آره سنسور عمق میدانشه، و یه لنز 20 مگاپیکسلی سلفی هم داریم که جفت اینا 1080 30 فریم فیلم برداری میکنه بچه‌ها. و آره M7 پرو خسته نباشید. بیشتر این کلا اما از لحاظ سخت افزاری اعداد ارقام بالایی دارن. مثلا M6 پرو هم باز همین جوری بود. اما واستون بود. اما واستون که نه، اما واتسون بود. آره. و این گوشی هم باز به نظرم به همین صورت مانور یه مقدار گیمینگ طور داره. از اون جهت هم بخوایم بررسی بکنیم میتونیم توی 2 تا نسخه تهیه‌اش بکنیم داره. که 128 و 256 رم 6 و 8 داریم اینجا که با هولوش قیمت 170 تا 200 دلار میتونی این گوشی رو تهیه بکنی در کنار سی پی یو دایمنسیتی مدیاتک 7025 که روش سوار. آره 6 نانومتری 6 نانومتری که روش سواره، و به همین علت هم هست که آنچنان کیفیت فیلم برداری و بالایی رو نمیتونیم ازش انتظار داشته باشیم. اما توی
گیم های با گرافیک متوسط میتونه کارو واسمون در بیاره. واقعا باید صبر بکنیم. گوشی‌های میان رده. واقعا پوکو رو نمیشه قبلش مثل اون آنر جی تی ای نیست که معرفی کردیم. اون اصلا واقعا ردخور نداره. اون اگر هم چیزی باشه مشکل از رابط کاربریش میشه، چون صفحه نمایش خوب، سی پی یو خوب. اگه ویدیوشو ندیدید اینجا یکی از خفن ترین گوشی‌ها از همه لحاظ، از نظر گیمینگ، از نظر سی پی یو، طول عمر بالا، چون از آنر اینجا براتون گذاشتیم و قیمت فوق العاده. اگه دوست داشته باشین اینجا براتون لینکشو امیر میذاره، برید ببینید. بریم سراغ همون M7 پرو خودمون امیر. و این گوشی واقعا پس رفت داشته نسبت به M6 پرو سری نسل قبلش. چرا این حرفو دارم میزنم؟ همونجور که تو گفتی 8256 داره. درسته. باتری که این گذاشته برای شیائومی گذاشته برای این گوشی 5110، نمیدونم با 110 مشکل داشته، دوستش داشته چجوری بوده، 5110 بوده و 45 وات. آره ما اونور خیلی فکر کنم 67 واتی بود، 45 وات. یه 67 واتی 5000 داشتیم که تازه اونور تا رم 12 هم ما داشتیم 512. حالا اینو به کنار، قیمتش رم 6 128 $180 $178 دقیقشو بخوام براتون بگم. و البته این نسخه هندش احتمالاً یه مقدار گرونتر بشه برای گلووارش، ولی اونقدر زیاد میشه تا حد مثلا $10 اینا باشه. و 8256ش $200. خیلی بی‌معنی و بی‌منطقه. دقیقاً همون تقریبا هم قیمت M6 پرو 12512 میشه که الان هست. واقعا نمیدونم چرا این گوشی رو اینجوری زده فلان کرده، ولی نقاط قوت این گوشی بخوای حساب بکنی اونجوری هم دقیقا نمیشه، چون بخوای هم رده های خودش بخوای حساب بکنی الان تو سامسونگ ما یا A35 داریم الان، یا A35 داریم، یا حتی خود آنر، یا حتی خود هواوی صفحه نمایشی که اینا دارن پایین‌تره. بابا اون نوت 13 معمولی خودش 120 هرتز داشتیم، همین صفحه نمایشی رو که الان حالا یه مقدار گرونتر شده 12 تومن شده، ولی بازم ارزان‌تره. تو قالب خودش بخوایم نگاه بکنیم اولین نقطه قوتش به نظرم صفحه نمایش و بعد ظرفیت باتریشه. یعنی بجز این دوتا ظرفیت باتری به نظرم اونجوری خیلی دیگه 100 تا چه فرقی میکنه. خب دیگه برای 100 تاست حالا 10 دقیقه بیشتر به اون کار اینم میشه گفت، ولی خب قیمتش اونقدر زیاد چیز نیست، فقط همین رنگای باحالی داره و طراحیش من دوست نداشتم. چیز جدیدی اضافه نکرد، همون نوع رنگ و طراحی رنگش بود که حالا فکر کنم عکسش هم دیدید اگه چیزی ما پیدا کرده باشیم که قطعا کردیم. ولی اینو به بچه‌ها بگو، ما وظیفه‌مونه که برای شما معرفی ما دیگه داغ اومد مثل همیشه، اگه ما رو نمیشناسیم ما داغ میایم واسهتون معرفی میکنیم. و آیا اینکه گزینه خرید هست یا نه گزینه خرید نیست، رقبای به شدت بهتری داره که میتونید تو راهنما خریدا برید نگاه بکنید و لذتشو ببرید. ما هر ماه راهنما خریدا روی 4 دسته براتون معرفی میکنیم، زیر 5 تومن، زیر 7-8 تومن، تا 10 تومن، تا 15 تومن، تا 20 تومن دیگه تا آخرش 3-4 تا ویدیو براتون میگیریم هر ماه که آپدیت بشه. و اگرم که دوست داشتی ما رو حتما سابسکرایب بکن، چون واقعا ما به فکر شما هستیم. چرا؟ چون الان یه مقداری پول در آوردن سخت‌تر شده. آره پس شما هم باید درست خرجش بکنید. آره و این ویدیو رو هم لایکش بکنید. دوست دارم نظراتتون رو واقعا توی کامنت ها بنویسید که آقا واقعا ما اشتباه داریم میگیم یا داریم درست میگیم. اگه درست گفتیم که یه قلب برامون بذارین، قلب زرد، قلب مشکی یا هر چی خواستیم بذارید که ما بفهمیم دوست داشتیم. اگرم نه دلیلتون رو بگین برامون. آره واقعا انتقادتون رو بنویسید، سعی میکنیم که بهترش بکنیم. و تو ایران هم اومد، احتمالاً اگر مشخصاتش اگر همین باشه که فکر نمی‌کنم ما توی دسته گوشی‌های منتخب برای قیمت بخوایم معرفیش بکنیم. ان شاءالله که شاید یه وقت دلش خواست یه گوشی دیگه هم بزنه، چون شیائومی اصلا هیچ حساب کتابی روش نداره. آره شاید همینو یه سری دیگه گلوبالش زد، معلوم نیست. آره و حتما ویدیوشو بازم براتون درست میکنیم قیمتی‌ها رو. اگر نظری چیزی دارین یا ویدیوی ما تا حالا اصلا به ذهن خودمون نرسیده برامون کامنت بکنین. خیلی دوستتون داریم، خیلی عاشقتونیم و مراقب قلباتون و جیبتون باشین. سابسکرایب و لایک هم یادتون خودشون نیست مراقب. چرا؟ خداحافظ.